بسم الله الرحمن الرحیم. به لکچر 15 مضمون وب پروگرامینگ وانتان خوش آمدید. امروز در این لکچر درباره PHP کوکیز گپ میزنیم. اینکه کوکیز چی هستن، چطور کوکی ست میشن و چطور هم کوکی دیلیت میشن و چطور میتونیم یک کوکی وریبل توسط $_ کوکی سوپر گلوبال اکسس کنیم. در اصلا در لکچر پیش یعنی در لکچر 14 که ما درباره بازی سوپر گلوبال وریبل گپ زده بودیم، به ادامه دو تا سوپر گلوبال وریبل ها مانده بودن که یکی هم کوکیز هستن $_ کوکی and sessions هستن که توسط $_ session ما ور اکسس کرده میتونیم. یا چی هستن و برای چی استفاده میشن؟ اگر شما با نوتتان مراجعه کنید، یک دو سلاید درباره ازی انداختیم. کوکیز موستلی تکست فایل ها می باشن یا تینی بیت آف انفورمیشن می باشه که ما او را ذخیره می کنیم. موستلی کوکی که هستن در کلاینت ماشین، در کلاینت براوزر ذخیره میشه و توسط از اون ما میتونیم که یک یوزر را ترک کنیم، یک یوزر را بشناسیم و یا معلومات درباره یک یوزر ذخیره بکنیم. شما معمولا وقتی که در وبسایت ها میرین در اینترنت، براتون یک پاپ اپ واری میآید یا یک دیالوگ باکس میآید، یک الرت باکس میآید که براتون میگه که this website uses cookies to store your information or to give you a better experience. او چی معنی؟ او به خاطر چی استفاده میشه؟ معمولا وقتی که شما در وبسایت ها میرین و فعالیت خدا میکنین در وبسایت، وبسایت اکتیویتی تانه ترک میکنه و میبینه که شما فرضاً چی چیزا را در وبسایت خوش میکنین، با چی چیزای علاقه دارین، کجا کلیک میکنین و به اصطلاح what interests you. این دیتای شما را این وبسایت کلکت میکنه و با استفاده از کوکی ذخیره میکنه. در کجا ذخیره میکنه؟ در براوزر خودتان ذخیره میشه. باز بار دوم دیگر دفعه وقتی که شما دو وبسایت میرین، شما اگر باز اکسپریانس داشته باشین و وبسایت کوکیز و چیزا را استفاده کرده باشه، موستلی کانتنت در وبسایت میایه که شما پیشتر رو سرچ کرده بودین، شما پیشتر رو دیده بودین، خوانده بودین، بالایش کلیک کرده بودین و همون صفحه وبسایت براتون یک رقم واری پرسنلایز میشه. با استفاده به خاطر از این هدف ما در وبسایت ها چی استفاده میکنیم؟ از کوکی استفاده میکنیم. کوکی چی هستن؟ Cookies are basically small files, small text files, small tiny bit text information which are stored in client system in a client browser. ما که در client ماشین میخوایم بعضی از معلومات جمع کنیم و ذخیره کنیم. That is we can use cookies for this purpose. و بازدن وقتی که اون information ما اکسس میکنیم، ما توسط $_ سوپر گلوبال وریبل رو اکسس کرده میتونیم. یعنی چی؟ هدف ما چی است؟ اگر شما میاریم برین در براوزرتان، فرضاً ما میایم در کروم، به خاطر که ما معمولا از کروم استفاده میکنیم، و برین در سیتینگ، در بالای 3 دات کلیک کنین، در سیتینگز بیاین و از اینجا پایین بیاین در سایت سیتینگز و از اینجا پایین بیاین در کوکیز اند سایت دیتا، بالای ازی کلیک کنین و اگر پایین بیاین، for example بالای ازی کلیک کنین see all cookies inside data, you will see many cookies stored in your system. در این براوزر ما، در این سیستم ما ببینین از مختلف وبسایت ها مختلف کوکیز استور هستن. فرضاً از academia.edu یک وبسایت است، یک کوکی را در این سیستم ما ذخیره کرده. akbar.org را کلتان میشناسین، 3 کوکی ها را ذخیره کرده. they are using cookies. با می ترتیب مایکروسافت اکاونت. You can see many of the websites that have stored their cookies in my browser, in my machine. از وبسایت، از دومین کوکیشان که ما وبسایت و دومین ویزیت کردیم و کوکی ها چی شدن اینجا همراه ما ذخیره هستن. همه قسمی را سکرول کرده برین I have almost hundreds of them. به خاطر که ما زیاد وقت شد که براوزر خود کلیر نکردیم و کوکی ها زمیجا موجود هستن و اینجای دیتایشان ذخیره است. درست است؟ این به خاطر چی و چی فایده داره؟ معمولا وقتی که فرضاً اگر ما بیایم اینجا یکی از وبسایت ها را براتون بگویم that is academia.edu، اگر ما در وبسایت میرم امکان داره که مختلف کوکی های مرا ذخیره کرده باشه. فرضاً ببین یک کوکی را ذخیره کرده، وقتی که بالای من کلیک میکنم اینجا شما دیده میتونید که با کدام نام کوکی ذخیره کرده، این نام کوکی ماست.
یک نام برشان داده. بالا از کلیک کنین چی ولیو دی ذخیره کرده. This is some random value that they have stored و یا میفهمن که به اصطلاح این مانای ولیو چی است. They have encoded it. This might be a password, this might be a key value, a keyword or could be anything. درست است. با می ترتیبی را ببینین این کوکی را تا چی وقت در سیستم ما می باشه. چی وقت ذخیره شده ای؟ Friday March 2020 یعنی از 2020 مای مارچ تاریخ 20 ای ثبت شده در این سیستم ما در براوزر ما. تا چی وقت خواهد بود؟ تا یک سالی خواهد بود. یک سال بعد اکسپایر میشه و سیستم پاک میشه. یعنی در دوران یک سال هر وقت که ما به یک کریمیا.edu میرم او این هر معلوماتی که درباره ما ذخیره کرده ای اوجا اویلیبل می باشه، مرا میشناسه و بنابراین میتونه هر کاری که در هر چیزی که درباره ما ذخیره کرده او را بفهمه. اگر شما این را بخواین پاک کنین you can just remove it. فرضاً ما بک میرم و می ترتیب در مختلف وبسایت های دیگه. let me just take another one. for example اگر ما بیایم با یک کوکی دیگه that is maybe this one اکبر 3 کوکی ها را ذخیره کرده. let me open it. این را ببینید با این 3 نام 3 تا کوکی ذخیره کرده. بالای از یک ما کلیک میکنم ببینید یک آیدی را همراهی ما یه اسوسییت کرده و اینجا ذخیره کرده. I don't know whatever they use it for. درست است. و این تا چی وقت؟ این تا 2 سال. تا 2 سال آینده این کوکی در سیستم ما می باشد تا که ما این دیلیت نکنم. با می ترتیب کوکی دو ما کیا ذخیره کردن. This is as well a random value, encrypted value. درست است. این هم تا 2021 است. با می ترتیب کوکی سوم کیا ذخیره کردن. This is as well some value. They know their meaning. They have encrypted it. They can decrypt it back or they can use it for whatever purpose they have created it. این هم تا 2 سال آینده create کرده. So these are the cookies and this is the information that I just mentioned, that text information or text file ها که ما در client machine، در client user، در براوزر client خود ذخیره میکنیم تا که هر وقتی که باز این یوزر میایه و وبسایت ما را اکسس میکنه ما توسط این نام این ولیوش اکسس کرده میتونیم and we know the meaning. اینجا هر چیزی که ما استور میکنیم برای هر هدفی که ما استور میکنیم موضوع استفاده کرده میتونیم. So it could be dangerous or not that much dangerous. این مربوط از این میشه که وبسایت ها که ما لا میکنیم کوکی را ذخیره کنه به خاطر چی هدف و چی چیزا را که ما را دی جای ذخیره کرده میتونه. You can see there are hundreds of them. But the good thing is که client has the control to either let these cookies stored in their machines or not. فرضاً من میتونم هر یک از کوکی ها رو دیلیت کنم. در حیث که من میگم که ای 24slides.com که است این کوکی را 3 کوکی ها را که ذخیره کردن من میخوایم میره دیلیت کنم. So I can just remove it. Now they don't have this information on me. درست است. با می ترتیب با کل اینجا رو میخوایم پاک کنم. I'll just remove them all. It will give me a message. I said clear all. این کل کوکی ها از اینجا کلیر شده. مگم اینجا وقتی که بازدن ما با مو سایت ها میرم انفورمیشنی که درباره ما ذخیره کرده بودن they won't have it now. So یک اکسپریانس نو باز ما میکنم. شما معمولا رفتین در آنلاین شاپینگ و در این چیزا فرضاً شما اگر یک بار در یک آنلاین وبسایت میرین بوت خوش میکنین بالای از کلیک میکنین مختلف ورایتی بوتا را شما میبینین و این چیزا را وقتی که وبسایت را کلوز میکنین بعداً وقتی که شما داخل میشین در وبسایت معمولا براتون مختلف نوع بوتا ریکامند میشن که این نو بوت مدل است و این نو است، این رنگ جدید است، این کیفیت جدید است. یا معمولا شما در دیگه سوشال میدیا وبسایت ها میرین اوجا همو پیج وبسایت انترست شما را میفهمه براتون مختلف انواع بوتا را ریکامند میکنه. So that is the information that is stored in user machine using cookies. درست است. هم یک کمی درباره کوکی گپ زدیم که کوکی چی هستن و برای چی استفاده میشه. So the basic thing is که کوکی چی است؟ Cookies are small text files which are stored in the user computer. درست است. اینجا یک گپی گفته است که which are loaded from server to user computer which is as well correct. یعنی که با وبسایت ای اسوسییت می باشه. It doesn't have any meaning regardless of اگر ما نام کوکی را نفهمیم دومین و چیزا را نفهمیم این کدام منظوری نداره. So basically cookies are small text files or small text related information, text based information which are stored in a client computer, in a browser, and we can use it for any purpose.
درست است. ما یوزرنیم فرضاً ذخیره میکنیم، اینترست یک نفر ذخیره میکنیم، ما معلومات ذخیره میکنیم که بیشتر چی وقت لاگین شده بود، این کلی چیزا رو ما در کوکی وریبل ذخیره میکنیم. بٹ یک گپی است که قسم گفتیم ای کوکی معلومات در کلاینت ماشین ذخیره میکنه، so it is not secure و ما نباید sensitive دیتا را و confidential دیتا را در کوکی گرفته در کلاینت ماشین ذخیره کنیم. because از قسمی که شما دیدین ما میتونستم که کوکیز ببینم، کوکیز اکسس کنم و را دیلیت کنم یا مختلف اپریشن بالایش انجام بدم. so these are visible to the clients and they have the control over it. اگر sensitive data بود for example ATM card number بود، bank ID بود، username password بود, so we do not use cookies to store them. ما کوکی استفاده نمی کنیم. به خاطر از ما یک سشن variable میگیریم which is as well as super global که بعدا دوباره از گپ میزنیم. so now that you have known the cookie را که شناختین, how can we use the cookies? for example اگر کوکی هایی بودن که ما براتون نشان دادم که از دیگه وبسایت ها دیگه وبسایت ها استفاده شده بودن و معلومات ما را ذخیره میکردن. Now if I have my website and I want to store other cookies based on other users, او را چطور استفاده کرده میتونیم؟ For that we have a method set cookie or set raw cookie. در پیج هم شما دیده میتونین ما چی داریم؟ یک متد داریم به نام set cookie. از این استفاده کرده میتونیم که یک کوکی را بانیم، یک کوکی را جور کنیم و وقتی که ولیوی کوکی را بعداً اکسس میکنیم از سوپر گلوبال دلار اندرسکور کوکی استفاده کرده ای را یوز کرده میتونیم. For example, let me just make a PHP page real fast and then use the cookies. ما یک فرضاً یک نو پیج PHP را جور میکنم و در سرور دایرکتری رفته ای را ذخیره میکنم the WAMP. so let's get to the WAMP www پراجکت ما که بود web1 کلاس بود، اینجا من ذخیره میکنم. for example ما یک random نمبرش میتونم working or maybe I have this series but I'll just write it working with cookies.php. Notice it could be any name by شکل. and now if I take the basic HTML and then write working with cookies in the title, and here in the body or anywhere for example in the start of the page ما میخوایم که چی کنم؟ یک کوکی را ایجاد بکنم و یک کوکی را استفاده کنم. درست است. خب اگر میخوایم که یک کوکی را ایجاد کنیم یعنی نه یک نفری که یک کسی که این وب پیج ما را باز میکنه، ما میخوایم که اونجا بارزو یک کوکی را جور کنیم و در براوزر از او در کلاینت ماشین کسی که را میبینه یک کوکی جور شده و اونجا بعضی از معلوماتایی که میخوایم رو ذخیره کنیم چطور کرده میتونیم؟ so I'll just create a PHP block و اینجا میخوایم که یک کوکی را جور کنیم. ما قسمی که گفتیم با استفاده از کدام متد میتونیم کوکی را جور کنیم؟ set cookie. درست است. so I'll just write set cookie and then این فانکشن برای ما کوکی ما را جور میکنه. در این فانکشن set cookie ما میتونیم که تقریبا 5 تا 6 پارامیتر پاس کنیم. اول دویشان ریکامندد هستن، مندیتری هستن و بعدینشان آپشنال هستن. ما میتونیم ایدر ست کنیم یا خالی بانیم. خب اول پارامیتری که هر وقت ما میگیم چی میباشه؟ نام کوکی میباشه که ما میخوایم جور کنیم. یعنی که اینجا در پارامیتر اول ما باید برای کوکی خود یک نام بدیم. قسمی که پیشتر ما براتون نشان دادم هر کوکی از خود یک نام داره که توسطش ولیو ازش شناخته میشه، او کوکی ست یا دیلیت و یا اکسس میشه. درست است. فرضاً ما اینجا یک نام برش میتونم that is uname یعنی که یوزر نیم. کسی که اکسس میکنه میخوایم یوزر نمیشه ما ذخیره کنم. درست است. بعدا در پارامیتر دوم کاما میتیم و ولیو از این کوکی را میتیم. این نام کوکی شد، هر نام شما مانده میتونین. درست است. و اینجا ما ولیو کوکی را میتیم. فرضاً ما اینجا یک ولیو میتونم that is علی خان. درست است. That's it. با می قدر با میتونیم که یک کوکی ساده را ذخیره کنیم که فقط در set کوکی فانکشن PHP نام کوکی را بتیم و بعدا یک ولیو برش بتیم.
بعد از این ما 3-4 پارامترهای دیگه میتونیم such as the expiration date or the path or the domain or the security and all that but they are optional امور مانده میتونیم. خب فرضاً ببینین همه قدر اگر ما با موی را سیف کنم این پیج ما لود میکنم، مگم پیش از که ما این پیج لود کنم ما میایم باریتان در براوزر نشان میتونم که تا حال ما کدام کوکی دارم یا ندارم. So I'll just get to the settings and in here site settings. In the site settings I can go to the cookies inside data and I can see all cookies inside data. اینجا ببینین یک کوکی آمده و از چی است؟ گوگل است. اگر فکرتان بود ما پیشتر در شروع ویدیو ای را پاک کردم but still وقتی که ما براوزر را باز کردم و چون یم گوگل کروم هم براوزر گوگل است so it stored some cookie. اینجا ببینین و نام کوکی چی است؟ NID و ولیوی که ذخیره کرده this is the content or the value of the cookie که مربوط ما نمیشه از گوگل وبسایت است ای ذخیره کرده. خب از طرف ما یعنی ما که حالی اکسس میکنیم توسط لوکال هاست به خاطر که ما کدام اکچوال دومین نداریم دومین ما چی است؟ لوکال هاست است. از لوکال هاست ما کدام کوکی ریجا نداریم but if I visit this page اگر ما از طریق لوکال هاست این پیج ویزیت میکنم ای باید که یک کوکی را برای ما ست کنه. let us say که کوکی ست میشه نمیشه. اگر ما بیایم اینجا و همین پروژکت خود باز کنم localhost /online web1 class و از اینجا نام فایل ما چی بود؟ working with cookie.php working with cookies.php اوکی. ببینید این پیج ما یک بار لود کردم. این پیج چیزی نیست که برای ما نشان بده. فقط تایتل دادیم I have this title. Now if I get here for example get back and see all cookies, where is it? See all cookies inside data. ببینید از لوکال هاست یک کوکی ست شده است. وقتی که بالا از این کلیک میکنم ببینید کدام کوکی است؟ نام کوکی چی است؟ یو نیم با می نام ما ست کرده بودیم. وقتی که ایرا ما باز میکنم ایرا ببینید ولیوی کوکی چی است؟ علی خان. دومین لوکال هاست به خاطر که ما از طریق لوکال هاست اکسس کردیم. درست است؟ پاث ما کدام پاث اسپسیفای نکردیم نام فایل برای ما نام پروژکت برای ما میگیره the first path. درست است؟ اینجا بیاین چی وقت کوکی جور شده؟ جون 12/20 I mean 2020 درست است؟ ساعت 4:52 which is exactly the time and the date. و چی وقت اکسپایر میشه؟ when the browser session ends. وقتی که ما این براوزر را بسته کنیم اکسپایر میشه. برخلافش اگر ما میایم این کوکی گوگل میبینیم اینا ببینید این چی وقت اکسپایر میشه؟ دسامبر 2020 به خاطر که برای کوکی تایم است کرده که چی وقت باید اکسپایر شود و کوکی که ما ساختیم برای ما کدام تایم اسپسیفای نکردیم این چی وقت اکسپایر میشه. وقتی که ما این قسم یک ساده کوکی را جور میکنیم که ما برایش اکسپایریشن دیت ست نمیکنیم فقط نام و ولیو میدیم این رقم کوکی وقتی که براوزر بسته میشه این سشن بسته میشه این کوکی از خود به خود از بین میره. یعنی که ببینید من براوزر را بسته میکنم تا این کوکی وجود داره ما که براوزر را بسته کنم و پس از سر میایم این براوزر را باز میکنم میرم که همون کوکی را که ما از همون سایت خود جور کرده بودیم وجود داره یا نداره. So I'll go to the settings site settings cookies and here see all cookies. ببینید کوکی لوکال هاست ما از بین رفته است به خاطر که ما کدام اکسپایریشن تگ نداده بودیم. او یک قسم یک کوکی را که ما جور میکنیم وقتی که پیج ما لود میشه کوکی جور میشه و وقتی که براوزر بسته میشه سشن از بین میره کوکی اتوماتیکلی از بین میره. خب اگر ما بخوایم خب این قسم کوکی را ما چی میگیم؟ سیشن بیسد کوکی میگیم یا سیشن کوکی میگیم. اگر میخوایم که یک پرسیستنت کوکی را جور کنیم که براوزر بند شوه باز شوه هر چی شوه مگم تا یک وقت محدودی کوکی باشه یعنی که یک اکسپایریشن دیت ما برش میخوایم بتون میگم که فرضاً تا یک روز تا یک ماه تا یک هفته تا یک سال تا 5 سال تا هر زمانی که ما بخوایم اکسپایریشن دیت برای کوکی مانده میکنیم. او را چطور میکنیم که وقتی که ما یک کوکی را ست میکنیم به این شکل نیم برای کوکی میتیم و ولیو میتیم در پارامترش هم ما میتونیم اکسپایری دیت هم برش بدیم.
و اکسپایری دیتا به چه شکل میتیم؟ به شکل سکندز میلی سکندز میتیم. یعنی که ما میخوایم که بر یک روز این کوکی را ست کنم. So what can I do؟ از وقتی که امیال دارم date and time همراه از او ما هر چقدر سکند میلی سکند هایی که تا یک روز باقی میشه او را من اضافه میکنم. یعنی که ما میگم که current time system هرچی که است او را بریم بگیره و با این اضافه کنه چقدر میخوایم که بر یک روز ای را ست کنم. So that should be 65 ما یک کلکولیت کردیم plus 86,400 milliseconds. This is called the parameterism که ما میتیم the expiration date. تا چی وقتی کوکی در براوزر یوزر ذخیره باشه، در لوکال استریم یوزر ذخیره باشه. The time will represent the current time. هر وقتی که پیج لود میشه از او شروع تا چی وقت؟ تا اینه قدر سکند. این میشه معمولا یک روز. درست است؟ یا شما در این فرمت نوشته کنین که 60 multiplied by 60 multiplied by for example یک روزه که میخوایم by 1 or maybe 2 or maybe 3. در این فرمت شما میتونین که سکندز چی کنین؟ کلکولیت کنین و او را ذخیره کنین. خب فرضاً اگر ما میخوایم که برای تقریبا یک ساعتی را ذخیره کنم so I'll make it 60 multiplied by 60 or I can give it directly for example 3600. درست است؟ با این شکل ما میتونیم که اکسپایریشن دیت از را ست کنیم. Now let us see ببینیم که چطور میشه. فرضاً ما پیشتر واری یک روز وقت برش میتونم که ولیوش چند گفتم 86,400. Let me just save it and now visit this page. این پیج ما ویزیت میکنم. خب اول شما بیان ببینین که اینجا کدام کوکی از لوکال هوست وجود نداره. درست است؟ یک کوکی داریم. Now let me visit this page. هر کس که پیج ویزیت میکنه online web 1 class and then نام فایل ما چی بود؟ working with cookies.php. اوکی غلط نوشته کردیم. yes there is a t working with cookies. ای باز شد. درست است؟ وقتی که پیج لود میشه قسمی گفتیم ای کوکی automatically generate میشه. now if I go here get back and click on where is that see all cookies. now you can see localhost cookie را create کرده. let me open it بچی نام uname ای را که ما کلیک میکنیم value چیزا میاد. اینجا شما ببینید چی وقت اکسپایر میشه؟ جولای 1 2020 و تاریخ 4/58. به کدام تاریخی جور شد؟ وقتی که ما پیج باز کردم لود کردم جور شد. کدام تاریخ و کدام تایم است؟ ببینید جون 30 2020 و چند است؟ تایم 4/58 یک منت پیش. درست است؟ چی وقت اکسپایر میشه؟ چون ما اینجا برای اکسپایریشن چی داده بودم که از کرنت تایم وقتی که جور شد یعنی که امیر تایم چقدر وقت باید اضافه شود؟ 86,400 میلی سکند. وقتی که با اضافه میشه ببینید تاریخ چی میشه؟ 1 جولای یعنی که یک روز بعد با دقیقاً همین تایم این پس اکسپایر میشه. حالا ببینید ما کی براوزر را بندم میکنم یعنی سشن از بین رفت براوزر بسته شد. بعد از این ما پس میایم براوزر را باز میکنم و در سیتینگز میرم و میگم که آلی میخوایم کوکی را ببینم که آیا موجود داره یا نداره. So I have to go to the site settings and from here cookies and I can click on see all cookies. ببینید کوکی تالی وجود داره با تفاوت پیشتر که ما براوزر را بسته کردم و خودش از بین رفت. درست است؟ اگر شما بالای کلیک میکنین تا که این تاریخ نبیاید این کوکی از بین نمیره و یا تا که یوزری را دیلیت نکنه منوالی یعنی که ما میام منوالی را دیلیت میکنم کوکی از بین رفت. درست است؟ So this is how we use cookies and this is how we store cookies inside our website and inside our web pages تا که ما درباره یوزر معلومات خود ذخیره کنیم. So I'll just reopen that page working with cookies by شکل. Now if I get back the cookies will again be generated
یعنی تا که در این پیج این کود باشه، هر وقتی که این کود کس میبینه یا اتوماتیکلی جنریت میکنه این کوکی را و تا یک روز آینده این سایت این کوکی را برش ست میکنه. So this is how we can set a cookie with expiration date and cookie without expiration date. خب فرضاً اگر ما این کوکی را ست کردیم ولی میخوایم که کوکی را استفاده بکنم، کوکی را یوز بکنم، درست است؟ این ولیو کوکی را ما بگیرم هر ولیوی که دیگه ذخیره کردیم. How can I do that؟ ما توسط دلار اندرسکور کوکی سوپر گلوبال بتانیم که ولیوی کوکی هایی که ما جور میکنیم او را اکسس بکنیم. فرضاً اینجا ما میایم و در بادی فرضاً میخوایم که یک PHP بلاک داشته باشم و اینجا کوکی که جور شده است او را اکسس بکنم، درست است؟ خب فرضاً کوکی را ما already جور کردیم، دیگه را کامنت میکنم، نمیخوایم که رن شود به خاطر که کوکی already جور شده است، فقط اکسس میکنم و ولیوش ایکو میکنم. So I just echo dollar underscore cookie ای باید کپیتال باشه and then in here I can give name of the cookie. نام کوکی ما چی بود؟ uname. درست است؟ من که اکسس میکنم با uname هر کوکی که جور شده و اینجا موجود است ولیو از را اکسس میکنه و اینجا برای ما ایکو میکنه. Let me just save, get back and refresh. You can see چی میگه؟ علی خان. گرچه ایرا ما چی کردیم؟ کامنت کردیم، یعنی که رن نمیشه مگم یک بار پیشتر این ست کوکیز رن شده است. یک بار که ست کرده تا که اکسپایر نشه و تا که در براوزر ما اینجا وجود داشته باشه ما میتونم که ایرا اکسس کنم. ببینین علی خان از کجا آمد؟ از این خود براوزر ما آمد. این کوکی را ذخیره کرده بودیم و از اینجا میآید. اگر ما بیایم و منولی این کوکی را پاک کنم، ببینیم I'm just trying to delete it and now get back and refresh. او کوکی چی شد؟ از بین رفت. به خاطر از اینکه این کد ما کامنت کردیم وقتی که پیج ریفرش میشه خب کوکی نواز جور نمیکنه و اینجا پایین ما با این نام این کوکی را اکسس میکنم و در براوزر کوکی وجود نداره، دلیت شده. So I'm getting this error undefined index uname. میگه uname با نام uname کدام کوکی وجود نداره. مگم اگر پس ما میایم و این کوکی را ان کامنت میکنم، سیو میکنم و این را ریفرش میکنم، خب اول چی میشه؟ وقتی پیج ریفرش میشه این کوکی جور میشه و بعدا ما میتونم که ولیوی کوکی را به این طریقه اکسس کنم. درست است؟ So that's it. کوکی برای چی استفاده میشه که ما دیتا درباره یوزر انفورمیشن درباره یوزر ذخیره میکنیم و در خود کلاینت ماشین در خود براوزر ذخیره میکنیم، ما از کوکیز استفاده میکنیم و با استفاده از دلار اندرسکور کوکی سوپر گلوبال میتونیم پس ولیو اکسس کنیم و استفاده کنیم.